خانم کوچنانی وقت بخیر. حرفی سخنی؟ خیلی ممنون از شما. نگار کوچنانی هستم، نمایشگاه هنرهای تجسمی خورشید مربع در برج میلاد تهران یکی از آثارم شرکت دادم و خیلی خوشحال میشم که همچین نمایشگاهی تو شهر خودمون بتونیم داشته باشیم، از تجارب اصلی استفاده کنیم تو نکاتون و در این رشته بتونیم خودمون رو نشون بدیم. انشاءالله موفق باشیم. ممنون. چند سال آموزشگاه دارم و سختی‌های این کار رو با دل و جونم درک کردم و میخوام یه تشکر ویژه کنم از خانم مهرگان، از گالری هفتا، از انجمن هنرمندان ایران که واقعا دارن زحمت میکشن بابت هنر این مردمون و هر کسی که هر قدمی بابت هنر این ایران برمیداره دستشو میبوسن. ممنونم از همتون.